تو این ویدیو میخوام مستقیما راجع به شغلایی صحبت کنم که با تکامل هوش مصنوعی به راحتی از بین میرن. بیا تعارف نکنیم. آره یه سری شغلا واقعا از بین میرن. البته یه سری نه، تعداد زیادی شغل قرار از بین بره. سلام، من محمدم و اینجا قراره با هم دیگه کلی چیز جدید یاد بگیریم. این ویدیو صرفاً جنبه اطلاع رسانی داره و پروسه از بین رفتن شغلا اینجوری نیست که بگیم از همین فردا میترکه همه چی. نه، این پروسه بین 5 تا 10 سال ممکنه طول بکشه. به علاوه اینکه ما توی ایران جزء جهان سومی ها هستیم و خب قطعا اینجا دیرتر اتفاق میفته همه چی. باز اگه تا اون موقع ما گیر نکنیم تو حباب مسخره خودمون. ولی در کل بهتره بدونین که چه شغلایی با تکامل هوش مصنوعی از بین میره تا اگر دارین برنامه‌ریزی‌های طولانی مدت میکنین بدونین رو چه کاری دارین قدم برمی‌دارین. بلولیم تو ویدیو. اولین کاری که با تکامل هوش مصنوعی از بین میره قطعا کارهای اداری و دفتریه. کارهایی مثل ورود داده، بایگانی، حسابداری از جمله شغلایی ان که دیگه با تکامل هوش مصنوعی قطعا از بین میرن. نرم افزارهای اتوماسیون اداری کم کم با هوش مصنوعی ترکیب میشن و کارا رو راحت تر میکنن دیگه. حالا بخش زیادی از کارهایی که یه نفر اینجا نشسته بود پشت سیستم داشت کار میکرد رو قطعا میتونه هوش مصنوعی انجام بده به راحتی. مورد بعدی خدمات مشتریانه. دقت کردین تو یه سری سایت ها میرین که یه سری ربات این پایین هست، گوشه پایین سایت، که میگه اینجا مثلا چت آنلاین داریم با کارشناسای ما. این جور خدمات مشتریا و تعامل با یه سری کارشناسا از بین میره و اون کارشناس عملاً بیکار میشه به دلیل اینکه هوش مصنوعی به راحتی میتونه بر اساس یه سری داده هایی که دریافت کرده پاسخگو مشتری باشه و حتی میتونه هوش مصنوعی بر اساس اون محصول اون شرکت ترین بشه و به راحتی پاسخگو مشتری باشه و بتونه رفع ایراد کنه. مورد بعدی کارگران خط تولیده. با تکامل هوش مصنوعی و ترکیبش با ربات‌ها که همین الان هم داریم میبینیم قطعاً کارگران خط تولید جایگزین میشن به دلیل اینکه درصد خطای ربات‌ها و هوش مصنوعی‌ها هم توی این جور مسائل خیلی کمتر از انسانه. همینطور که همین الان ربات‌های خط تولید کارخونه تسلا رو میتونیم ببینیم و همینطور شرکت‌هایی که دارن ربات‌های مختلف میسازن که قابلیت‌های مختلفی دارن. و مورد بعدی راننده‌ها. دیگه این به نظرم نیاز به توضیح خیلی خاصی نداره. خودروهای خودران رو همین الان داریم میبینیم، تاکسی‌های خودران رو همین الان تو کشورهای مختلف داریم میبینیم و به زودی این اتفاق میفته و هیچ راننده‌ای دیگه نداریم تحت عنوان شغل رانندگی. اینا همه رو بذارید کنار. ماشین‌های خودران و تاکسی‌های خودران قطعاً تمام راننده‌ها رو میذارن کنار. مورد بعدی تحلیلگران مالیه. درسته که تحلیل یک پروسه اقتصادی الان به نظر نمیاد که از هوش مصنوعی بر بیاد این کار، ولی قطعاً تا 5 تا 10 سال آینده که به AGI هم میرسیم پروسه‌هایی مثل تحلیل مالی به راحتی توسط هوش مصنوعی انجام میشه به دلیل اینکه میتونه داده‌های مالی زیادی رو بررسی کنه و خروجی منطقی بهمون بده. مورد بعدی وکلا و مشاوران حقوقیه. این یه مقدار واقعا دارکه ولی این چیزیه که هست. الان اینجوریه که خب یه نفر میره درس میخونه، کلی درس میخونه، سالها درس میخونه، قوانین رو میاد حفظ میکنه، کتاب‌های قانون با این قطر رو میاد حفظ میکنه که مشاور حقوقی خوب یا وکیل خوبی بشه. قطعاً این کار توسط هوش مصنوعی بلعیده میشه به راحتی. میتونه هوش مصنوعی کتاب قانون رو قورت بده، اصلا کتاب قانون هر کشوری رو قورت بده و بر اساس اون تحلیل کنه و نتایجی رو بگیره. حالا درسته که خیلی نمیشه فعلا اعتماد کرد به این داستان، اما 5 تا 10 سال آینده قطعاً اتفاقای بزرگی تو هوش مصنوعی میفته که این شغل رو به راحتی میتونه جمع کنه ببره. مورد بعدی تولید محتوا. تولید محتوا رو به نظرم دیگه خیلی توضیح خاصی روش ندم. همین الان هم هوش مصنوعی میتونه تولید محتوا رو انجام بده و خیلی هم خوب انجام میده. همین الان اینو داریم عملاً، ولی خب 5 تا 10 سال آینده قطعاً این خیلی خیلی خفن‌تر میشه. مورد بعدی هنر و طراحیه. این شاخه یه خورده میشه گفت سخت توضیح دادنش. این که بخوایم بگیم همه شاخه ها رو میتونه زیر نظر بگیره، این فعلا میتونیم بگیم زیاد منطقی نیست، ولی من احساس میکنم این داستان میتونه تا جایی پیش بره که تمام طراحی‌های مختلف، چه حالا معماری بخوایم حساب کنیم، چه طراحی‌های هنری و چه چیزایی مثل فتوشاپ و ادیت‌های ویدیو، تمام اینا همه میتونه توسط هوش مصنوعی انجام بشه. حتی بحث فیلم برداری و عکاسی، اینا همه چیزاییه که اصلا معنیش میتونه فرق کنه، یعنی اصلا معنی عکاسی رو میتونه تغییر بده. مثال بخوام بزنم، مثلا مثل تلگراف که قدیما تلگراف بوده، حالا الان تلفن شده.
مثلا دو تا چیز متفاوتن ولی خب دارن یه کارو انجام میدن. بحث عکاسی و فیلم برداری و اینجور چیزای هنری هم احتمال زیاد اصلا از نوعی به نوع دیگه تبدیل میشه و این یه زنگ خطر خیلی مهمه. مورد بعدی پزشکای عمومی و رادیولوژیسته. بله هوش مصنوعی تا 5 تا 10 سال آینده قطعا میتونه این بخش رو به دست بگیره، چه بسا که بهتر هم میتونه عمل کنه، هرچند که دکترای عمومی الان ما میبینیم همشون دارن کپی همدیگه تجویز میکنن به شکل مسخره‌ای، ولی خب قطعا هوش مصنوعی تو بخش پزشک عمومی دارم میگم، تو بخش پزشک عمومی و بخش رادیولوژیست میتونه خیلی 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 بهتر عمل کنه. درسته که الان نمیشه بهش اعتماد کرد، اما تا 5 تا 10 سال آینده قطعاً با ترین های خیلی پیشرفته تر و مدل های هوش مصنوعی پیشرفته تر میتونیم این رو هم جایگزین کنیم. مورد بعدی مدیر پروژه و برنامه‌ریزهای پروژه هستن. برای پیشرفت یه پروژه قطعاً نیاز به یه مدیر پروژه و برنامه‌ریز پروژه هست که قدم به قدم برای افراد تیم تاسک تعریف کنه و مسیر پروژه رو بتونه برنامه‌ریزی کنه. اما این پروسه الگوریتم خیلی مشخصی داره و به راحتی میتونه جایگزین بشه توسط هوش مصنوعی و میشه گفت این بخش مدیریت پروژه و برنامه‌ریزی پروژه ها رو به راحتی میتونه هوش مصنوعی انجام بده. مورد بعدی معلمان و مربی‌ها هستن. سیستم‌های آموزشی پیشرفته‌ای همین الان داریم که با هوش مصنوعی داره کنترل میشه. برای بحث آموزش هم خیلی بخش‌های مختلفی داریم همین الان که مثلا میتونه آموزش زبان انگلیسی رو برامون مدیریت کنه و مثل یه مربی با همون تعامل داشته باشه. قطعاً در آینده بخش معلمان و مربیان هم توسط هوش مصنوعی گرفته میشه، چون میتونه با داده‌های خیلی بیشتری کار کنه و حتی از معلمای الان هم شاید بتونه خیلی بهتر عمل کنه. من توی یه ویدیو دیگه راجع به این داستان معلما صحبت کردم که میتونه به چه جای ترسناکی برسه متاسفانه، که اینجا میذارم ویدیوشو اگه دوست داشتید ببینید. مورد بعدی که میتونه جایگزین بشه توسط هوش مصنوعی محققان علمی هست. بله به این بخش هم نمیتونه رحم کنه و میتونه جایگزین بشه برای این بخش. همینطور که همین الان مدل های هوش مصنوعی داریم که راجع به ساخت داروهای مختلف داره تلاش میکنه. یعنی قدیم اینجوری بود که محققی میومد حالات مختلف یک ماده رو مثلا با هم دیگه ترکیب میکرد و به نتایجی میرسید. خب حالا این کارو هوش مصنوعی میتونه انجام بده و چه بسا که با سرعت خیلی خیلی بیشتر از یه انسان میتونه این کارو انجام بده و میتونه نتایج دقیق تری هم داشته باشه. درسته که خطا هم داره، اما توی پروسه 5 تا 10 سال آینده این بخش هم میتونه بهبود پیدا کنه و قشنگ جای یه محقق علمی رو بگیره. مورد بعدی صندوقدارهای فروشگاه ها هست. همینطور که الان هم توی یه سری از سوپرمارکت های بزرگ یا میشه گفت هایپرمارکت های بزرگ کشور پیشرفته میبینید اصلا هیچ نیرویی توی اون مارکت وجود نداره و همه چی توسط هوش مصنوعی داره بررسی میشه و حتی حساب کردن نهایی هم که توی صندوق باشه هم وجود نداره. بر اساس هوش مصنوعی میفهمه اون کاربر چه کالاهایی رو برداشته و در نهایت وقتی خروج میشه از حسابش کم میشه. و همین راحتی. همین الان هم اینو داریم، ولی خب قطعا این پروسه برای فروشگاه‌های دیگه هم به زودی جایگزین میشه. مورد بعدی کسایی که دارن ترجمه و تفسیر میکنن. بخش ترجمه و تفسیر داده ها میشه گفت خیلی وقت داره جایگزین میشه به مرور. ابزارهای ترجمه خودکار رو همینطور که میبینی توی دیوایس های مختلف دارن تو بازار عرضه میکنن و همین الان هم این اتفاق میشه گفت افتاده برای بحث ترجمه. اما قطعاً این جریان به زودی اینقدر پیشرفت میکنه که فاصله بین زبانها به طور کلی از بین میره و شما با گذاشتن یه هدست روی گوشتون میتونید با هر فردی که با هر زبانی داره صحبت میکنه مکالمه داشته باشید و همینطور مقاله های مختلف رو میتونید تفسیرش رو بگیرید به ترجمه های مختلف و این فاصله بین زبانها به زودی به نظرم از بین میره. مورد بعدی مشاور املاکه. در واقع مشاور املاک کارش اینه که یه سری خونه ها رو میاد میبینه، بر اساس نیاز مشتری اون خونه ها رو بهشون پیشنهاد میده و از اون طرف کسایی که میخوان خونهشون رو بفروشن میان به این املاک مراجعه میکنن، خونهشون رو نشون میدن و در نهایت منتظر میمونن تا مشتری براشون بیاد. خب این پروسه که کاملا میشه برنامه‌ریزی کرد و مشخص شده است همه این مراحلش و میتونه به طور کامل این بحث مشاور املاک رو هوش مصنوعی ببلعه. و اما مورد بعدی خبرنگار و ویراستاره. شرکت‌های زیادی همین الان این کارو کردن و دارن خبرنگارهای مجازی رو روش کار میکنن و خروجی‌هایی هم داشتن که روی تصویر من براتون نشون میدم. این خبرنگارا و خبرها به طور کامل از هوش مصنوعی دارن استفاده میکنن. حتی اون شخصی که داره میاد خبر رو توضیح میده اونم هوش مصنوعیه و اخبار رو هم بر اساس گشت و گذاری که توی اینترنت داشته دریافت کرده. این مسیر در آینده میتونه به جایی برسه که حتی خود خبرنگارها هم دیگه
نیازی بهشون نباشه و توسط یه سری ربات‌ها اخبار بررسی و تحلیل میشه و توسط این شرکت‌ها منتشر میشه. مورد بعدی آشپزا و کارکنای رستورانه. این روزا احتمالاً ویدیوهایی رو دیدین راجع به گارسون‌هایی که ربات هستن. با توجه به پیشرفتی که داریم توی مسیر ساخت ربات‌ها، قطعاً میتونه بقیه کارکنان رستوران هم توسط این ربات جایگزین بشه به زودی و حتی آشپزی هم که کار بسیار سختیه، این هم میتونه توسط ربات‌ها انجام بشه. همینطور که توی تصویر می‌بینین شرکت‌های ربات سازی روی این قضیه حتی تلاش‌های مختصی داشتن که بتونن آشپز رو جایگزین کنن، چون آشپزی در واقع کار سختیه. شرکت‌ها میخوان با نشون دادن این قضیه بهشون بگن که ربات ما آشپزی هم بلده. حتما این پروسه توی 5 تا 10 سال آینده به جایی میرسه که آشپز هم دیگه توسط هوش مصنوعی جایگزین میشه. مورد بعدی مهندسای نرم افزار. درسته که الان یه سری هوش مصنوعی‌ها داریم که کد می‌نویسه، ولی در واقع میشه گفت در حال حاضر کدایی که ما از این هوش مصنوعی‌ها دریافت می‌کنیم صرفاً یه جور نتیجه سرچ گوگله. حالا قبلا خودمون توی گوگل سرچ می‌کردیم به نتایجی می‌رسیدیم، الان هوش مصنوعی صرفاً میتونه تشخیص بده کدوم درست‌تره که اونو بهمون مستقیما پیشنهاد بده و کارمون رو یه خورده ساده‌تر کرده. ولی در آینده قطعاً با رسیدن به هوش مصنوعی AGI این قضیه میتونه به تولید کد هم ختم بشه و وقتی به اینجا برسیم دیگه میشه گفت عملاً مهندسی نرم افزار، کدنویسی و تمام اینا ما داریم زحمت میکشیم، تو نمیدونی چه بلایی سر ما اومده. مورد بعدی اپراتورهای تلفنه. سیستم‌های پاسخگویی خودکار میتونه با ترکیب هوش مصنوعی تبدیل بشه به یک کارشناسی که داره مستقیما با مشتری صحبت میکنه. مشابه چیزی که توی چت جی پی تی همین الان هم داریم و میتونیم مکالمه انجام بدیم. البته هوش مصنوعی‌های زیادی هست، من صرفا چت جی پی تی رو مثال میزنم چون که یه خورده معروف‌تره. جی پی تی 4 این قابلیت رو داره که به طور لایو با هم دیگه مکالمه داشته باشین و فارسی هم خیلی خوب میتونه بفهمه. مورد بعدی بازاریابان دیجیتاله. کسایی که دارن الان کمپین را میندازن، بحث تحلیل رقبا رو دارن، بحث اینکه چطوری تبلیغ کنن و اینجور موارد رو به طور کامل میتونه هوش مصنوعی دست بگیره. میتونه کمپین‌های بازاریابی رو بهینه‌تر کنه و حتی میتونه کل پروسه رو مدیریت کنه. و مورد بعدی کتابداران هست. سیستم مدیریت و جستجوی کتابا از توی قفسه‌ها این میتونه کاملا خودکار بشه و کتابدار عزیزی که اونجا داره کار میکنه قطعاً با این سیستم بیکار میشه و یوزری که وارد کتابخونه میشه عملاً با یه سیستم هوش مصنوعی صحبت میکنه. هوش مصنوعی بهش کتاب مورد نظرش رو پیشنهاد میده و قفسه‌ای که اون کتاب وجود داره هم آدرسش رو میده. کاربر میره اون کتابو برمی‌داره و به طور خودکار بقیه کارهای سیستمی هم انجام میشه اینجا. مورد بعدی کارشناسان منابع انسانی هستن. پروسه استخدام کردن درسته که یه مقدار پیچیده است، اما الگوریتم خاصی داره که البته میتونه برای هر شرکت و مجموعه این الگوریتم متفاوت باشه، اما در کل یه الگوریتمی داره. خب این الگوریتم رو میتونه هوش مصنوعی دریافت کنه و آموزش ببینه و بر اساس این الگوریتم استخدام نیروهای جدید رو داشته باشه که حتی احساس می‌کنم میتونه پروسه خیلی جذاب و خفن‌تری هم بشه نسبت به چیزی که الان توی شرکت‌های ایرانی داریم. مورد بعدی مترجمان زبان اشاره هست. زبان اشاره همین الان هم توسط هوش مصنوعی هایی که داره پردازش تصویر رو انجام میده ترجمه شده. در واقع همین الان هم این داستان رو داریم، اما قطعاً با گذشت زمان و پیشرفت هوش مصنوعی و ورود هوش مصنوعی به این داستان این پروسه خیلی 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 راحت تر میشه و تحت عنوان یه سری اپلیکیشن های کوچولو شاید به دست ما برسه. مورد بعدی هم که یه اشاره کوچیکی تو بخش هنر داشتیم بهش عکاس‌ها و فیلمبردارا هستن. همونطور که دیدین توی چند روز گذشته هم شرکت‌های زیادی ویدیوهای تبلیغاتی خودشون رو رونمایی کردن که به طور کامل با هوش مصنوعی طراحی شده بود. یعنی کل اون پروسه فیلمبرداری، کاراکترسازی و سناریو اون تبلیغ کاملا به هوش مصنوعی داده شده و خروجی رو گرفتن. حالا درسته این وسط به این راحتی که من گفتم نبوده، قطعاً پروسه‌های خیلی پیچیده‌تری داشتن برای ساختش، اما این کار رو انجام دادن. در نهایت این کار انجام شده. کارهایی مثل عکاسی محصول، اینجور موارد هم به راحتی جایگزینه. همین الان همین اتفاق داره میفته. برای عکاسی محصولات راحتی شما همین الان هم میتونید توسط هوش مصنوعی که توی فتوشاپ داره براش انجام بدید. مورد بعدی مهندسای نقشه بردار. نقشه برداری روش‌های مختلفی داره، اما یه روشی که من میدونم حداقل روش هوایی هست که به صورت هوایی نقشه برداری میکنن. حالا ترکیب هوش مصنوعی با درون ها میشه یک درون هوشمندی که توسط هوش مصنوعی کنترل میشه و وظیفش اینه که نقشه برداری انجام بده. حالا این پروسه میتونه در انواع نقشه برداری ها استفاده بشه و این شغل هم میتونه توسط هوش مصنوعی در پروسه زمانی 5 تا 10 سال
جایگزین بشه. مورد بعدی خرده فروشان هستن، یعنی مغازه هایی که ما تو سطح شهر داریم میبینیم روزانه و ازشون خرید میکنیم. با ورود فروشگاه اینترنتی خیلی از این مغازه ها واقعا از بین رفتن. حالا کار به این نداریم که خیلی از این مغازه ها هنوز دارن کار میکنن و خیلی هم عالی دارن کار میکنن و منم نمیگم بحث فیزیکی این مغازه ها از بین میره، نه، ولی بحث کارمندایی که اونجا دارن کار میکنن و اون صاحب مغازه یا اون کسی که داره دخل رو میگردونه، اونا دیگه میتونن به طور کامل حضور نداشته باشن. فروشگاه ها کاملا اتوماتیک میشه. بذار یه مثال بزنم از چیزی که دارم تو ذهن خودم پیش بینی میکنم. اگه براتون سوال شده که چه جوری مثلا من این همه شغلا رو دارم میگم همشون جایگزین میشه، ببین یه سری چیزا واقعا قابل پیش بینیه. اگر قبل و بعدش رو چک کنی میتونی قدم بعدیش رو حداقل حدس بزنی. وقتی بهت میگن این صفر، این 5، این 10، بعدیش چنده، خب میتونی پیش بینی کنی که بعدیش 15، چون داره 5 تا قدم برمی‌داره. حالا چیزی که من دارم باهاش مقایسه میکنم چیه؟ اینه که قدیم ایران رو میبینم، ایران الان جهان سومی رو میبینم و جهان اولیه‌ها و کشورهای اروپایی رو هم میبینم. بر اساس این سه تا قدم خب میتونی قدم بعدی رو پیش بینی کنی و مواردی که گفتم واقعا همه اینا توی اخبارهای مختلف بهش پرداخته شده و مسیر تکامل هوش مصنوعی رو کامل میتونید برای هر کدوم از این شغلایی که من دارم میگم سرچ کنید و ببینید که به کجا میرسه که تهش میگم این شغل توسط هوش مصنوعی از بین میره. من فقط اشاره کوچیکی میکنم بهشون، تعدادشون خیلی زیاده، تایم ویدیو خیلی زیاد میشه. ولی خب وقتی میبینید فروشگاهی وجود داره توی کشورهای اروپایی که هیچ فردی توی اون فروشگاه نیست و به طور خودکار همه چی داره حساب کتاب میشه، خب از بین رفتن خرده فروشا یه چیز کاملا منطقی برات دیده میشه. همه ی خرده فروشا تبدیل میشن به فروشگاه‌های خیلی بزرگ که همه اونها هم دارن به صورت خودکار کار میکنن و عملاً دیگه خرده فروش اینجا معنی نداره. مورد بعدی تکنسین‌های تعمیره، یعنی افرادی که دارن قطعات مختلف رو تعمیر میکنن، حالا چه تعمیر گوشی، چه لپتاپ، چه مثلا هر قطعه لوازم خونگی دیگه. این پروسه تست و تعمیر یه چیزیه که یه الگوریتم مشخص میتونه داشته باشه و هوش مصنوعی وقتی توی این جریان آموزش ببینن، چون یه الگوریتم کاملا مشخص دارن و میتونن با ترکیب با این ربات‌ها تبدیل بشن به ربات هوش مصنوعی که میتونه کل مراحل تست رو به راحتی انجام بده، ایراد رو شناسایی کنه و اون ایراد رو اگر بتونه حلش کنه. پس این پروسه تعمیرات و تکنسین تعمیرها هم میتونه به راحتی از بین بره. مورد بعدی طراحهای داخلی هست. همین الان هم ابزارهایی داریم که این کار رو انجام میده و بحث طراحی داخلی رو بهمون پیشنهاد میده. مثلا شما با دوربینتون یه اسکن میگیرید از خونه و خب طراحی داخلی خونه رو خودش دیزاین میکنه و حتی میتونید بخشای کوچیکش رو دیزاین کنید. این چیزیه که همین الان داریم، ولی خب الان داره یه خورده ضعیف عمل میکنه، یه خورده ممکنه بعضی جاها اشتباه بگه، بعضی دیزاینای منطقی نداره برای بعضی قسمت‌ها و خب خیلی هنوز دست مشتری باز نیست که بخواد بگه این دیزاین رو اینجوری تغییر بده، خودش بتونه به راحتی تغییر بده. اما این پروسه چیزیه که خب به راحتی میتونه توسط هوش مصنوعی فیکس بشه و توی تایم 5 تا 10 سال واقعا میتونه جایگاه این طراحان داخلی رو هوش مصنوعی پر کنه. مورد بعدی کارشناس بیمه هست. ببین تمام شغلایی که اگر دقت کرده باشی من تا اینجا گفتم همشون یه جورایی یه الگوریتمی داشتن. هر شغلی که کلا یه الگوریتم خاصی داشته باشه میتونه به راحتی توسط هوش مصنوعی جایگزین بشه. کارشناس بیمه دقیقاً الگوریتمش چیه؟ اینکه ارزیابی میکنه و پردازش میکنه که چه بیمه‌ای برای چه شخصی مناسبه. حالا اگر اون شخص مثلا هزینه براش اولویت باشه یه سری بیمه ها رو میگه، اگر خود بیمه براش اولویت باشه یه سری چیزا رو میگه. خب این چیزیه که یه الگوریتم مشخص داره و خب میتونه با آموزش دیدن اون هوش مصنوعی به راحتی این بخش رو دست بگیره و پیشنهاد بیمه داشته باشه. مورد بعدی پرستار هست. توی بخشای پزشکی هنوز خیلی میشه گفت زوده که بخوایم تصمیم بگیریم، ولی رباتایی که تا الان طراحی شدن و عمل جراحی هایی که به صورت تستی دادن ربات‌ها انجام بدن، این دیدگاه رو میرسونه که حداقل پرستارها میتونن توسط ربات‌ها جایگزین بشن. ربات‌های مراقبتی حداقل میتونن برخی از کارهای پرستارا رو به راحتی انجام بدن و دیگه مثلا مشکل بیدار موندن بالا سر بیمار توسط پرستار حل میشه، چون ربات که دیگه خواب نداره. 24 میتونه بالا سر بیمار باشه، مشکلی باشه سریع گزارش بده یا اگر بتونه حلش کنه یا بیمار درخواستی داشته باشه به راحتی بتونه درخواستش رو انجام بده. مورد بعدی آژانس مسافرتیه. اینم مشابه شغلای دیگه، چون یه الگوریتم خیلی مشخصی داره میتونه تورها و سفرهای مختلفی رو برنامه‌ریزی کنه و حتی مدیریتشون کنه بر اساس حالا بلیط‌های هواپیماها و وسایل نقلیه دیگه. میتونه هوش مصنوعی این تورها رو برنامه‌ریزی کنه و به راحتی پیشنهادهای مختلفی داشته باشه. حداقلش اینه کاربرهایی که توی آژانس مسافرتی کار میکنن دیگه میتونن حذف بشن، چون یوزرهای عادی که میان دیگه میتونن با هوش مصنوعی تعامل داشته باشن و تور مناسبی رو براشون پیشنهاد بده هوش مصنوعی. مورد بعدی نماینده‌های
های فروش هستن. نماینده های فروش دیگه میتونن از این حالتی که الان هستن به بخش آنلاین تبدیل بشن، همینطور که بخشی از کار همینطوری پیش رفته و حالا این افرادی که به صورت آنلاین پاسخگو هستن و دارن بازاریابی میکنن، اینا میتونن تبدیل بشن به هوش مصنوعی و خب هوش مصنوعی میتونه محصول اون شرکت رو ترین کنه، یاد بگیره و مواردی که اون شرکت نیاز هست بهش دقت داشته باشه رو یاد بگیره و در نهایت با مشتری تعامل داشته باشه و بتونه کالا رو بفروشه. پس دیگه بحث نمایندگی فروش هم میتونه به طور کامل از بین بره. مورد بعدی مسئولین حمل و نقله. این یه خورده میشه گفت شعاع وسیعی داره، ولی به طور کلی بخوام بگم هوش مصنوعی واقعا میتونه ترافیک و حمل و نقل و مدیریت کنه. بسا که میتونه حتی بهتر هم عمل کنه. یه مثال ساده شو مثلا بخوام بزنم، احتمالاً همتون دیدین پلیس راهنما رانندگی گاهی وقتا تو چهارراه واقعا خیلی بد عمل میکنه. من خودم به شخص زیاد دیدم اینو توی شهرم، ولی خب این داستان رو میتونه هوش مصنوعی به راحتی مدیریت کنه. و حالا از اون طرف شما اینو دقت داشته باشین که ماشین ها هم خودران دارن میشن و اینجوری نیست بگیم راننده دیگه بی فرهنگه، نه، ماشین وقتی خودران بشه و از اون طرف سیستم هوش مصنوعی ترافیک مدیریت ترافیک هم داشته باشیم، خب این دوتا با هم دیگه تعامل خیلی راحت تری دارن و قطعا میتونن خیلی بهتر ترافیک رو کنترل کنن. مورد بعدی مسئول انبار هست، یعنی کسایی که دارن انبارها رو مدیریت میکنن. همینطور که توی انبارهای آمازون دیدین رباتای زیادی توی انبار وجود داره و بحث مدیریت انبار هم به راحتی میتونه توسط هوش مصنوعی جایگزین بشه، چون گفتم بهتون همه اینایی که یه الگوریتم خاصی دارن، همه شغلایی که یه الگوریتم ثابتی دارن به راحتی میتونه توسط هوش مصنوعی جایگزین بشه. مورد بعدی مربیان ورزشیه. همینطور که توی بحث معلم‌ها صحبتش شد، مربی ورزشی هم میتونه با هوش مصنوعی جایگزین بشه. میتونه برنامه‌ریزی‌های ورزشی شخصی شما رو براتون برنامه‌ریزی کنه. حتی میتونه تغذیه شما رو بر اساس بدن شما مدیریت کنه و این قضیه به همراه دیوایس هایی که میتونن وضعیت بدن رو به راحتی تحلیل کنن، وقتی مچ بشه تبدیل میشه به یه مربی بسیار خوب، هم برای ورزش و هم برای تغذیه. مورد بعدی طراحان مد و لباسه. این چیزیه که همین الان هم میتونیم بگیم جایگزین شده تا حدودی، اما هنوز خیلی مطرح نیست و خیلی خلاقانه این کار رو انجام نمیده. اما به مرور زمان قطعا این بحث هم میتونه توسط هوش مصنوعی جایگزین بشه، همونطور که توی بخش هنرها بهش یه خورده پرداختیم. با رسیدن به هوش مصنوعی AGI قطعا این داستان هم میتونه توسط هوش مصنوعی جایگزین بشه. مورد بعدی متخصصین سلامت و روانه. همونطور که توی اخبارهای یکی دو ماه اخیر دیدین، افرادی بودن که با هوش مصنوعی دوست شدن و آدمای زیادی وجود دارن که تعامل دوستانه‌ای دارن با هوش مصنوعی و هوش مصنوعی هایی مثل character.ai وجود داره که شما میتونید با کاراکترهای مختلف تعامل داشته باشید و این کارو همین الان هم خیلی قشنگ داره انجام میده. حالا شما تصور کنید که این داستان ترکیب بشه به یه متخصص و بحث روانشناسی رو بتونه به طور کامل یادش بگیره و از اون طرف به AGI هم برسیم، قطعا ترکیب همه اینا تبدیل میشه به یه تراپیست هوش مصنوعی خیلی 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 عالی. یا حتی دوست مجازی که ما داریم الان دوست مجازی تعریفش میکنیم، تعریفش تبدیل میشه به این هوش مصنوعی ها دیگه. دوستای مجازی ما میشن این هوش مصنوعی ها. مورد بعدی مربیان زبانه. یه چیزی که خیلی میشه بهش دقت کرد اینه که اصلا بحث زبان، همونطور که تو شغلای قبلی بهتون توضیح دادم، بحث زبان و ترجمه به طور کامل داره این فضایی که بین زبانهای مختلف وجود داره رو از بین میبره هوش مصنوعی. همونطور که تو دیوایس های مختلف داره میبینیم. اول از همه این که اصلا بحث آموزش زبان به طور کلی میتونه حذف بشه. دوم این که حالا اگر آموزشی هم باشه میتونه توسط هوش مصنوعی جایگزین بشه. و خب این چیزیه که برای همه معلما پیش میاد و تو این پروسه 5 تا 10 سالی که میگم واقعا این اتفاق رو میتونم به چشم ببینم و شما هم یه خورده راجبش سرچ کنین میبینید که مسیری که داره پیش میره، اگر این نمودار پیشرفتش باشه، تو این 3-4 سال اخیر اصلا یه جهش خیلی خیلی عجیبی داشته که خب این اتفاق تو 5 تا 10 سال آینده چندین برابر میشه. مورد بعدی مسئول کنترل کیفیته. کنترل کیفیت ها هم مثل شغلای قبلی که گفتم یه سری پارامترهای خاص داره که این پارامترهای خاص رو قراره کنترل کنن که کیفیت نهایی خوب بشه و از طرف دیگه یه سری پارامترها رو چک میکنه تا ببینه این محصول مثلا کیفیت کافی رو داره یا نه. خب این پروسه میتونه به راحتی توسط هوش مصنوعی جایگزین بشه. حالا چه بحث دیداری باشه چه هر بخش دیگه‌ای بخواد باشه، این پروسه میتونه به راحتی توسط هوش مصنوعی جایگزین بشه، به خاطر اینکه یه سری پارامترهای کاملا مشخصی داره و یه سری الگوریتم‌های مشخصی داره که این میتونه توسط هوش مصنوعی ترین بشه. و مورد آخر هم کارشناس تغذیه و رژیم غذاییه که تو موردی که برای مربیام صحبت کردیم بهش اشاره کردم و اینجا هم با ترکیب دیوایس‌های مختلفی
که میتونیم تا 5 تا 10 سال آینده داشته باشیم و هوش مصنوعی که قطعا تا اون زمان خیلی خیلی پیشرفت میکنن در مجموع میتونن تبدیل بشن به یه کارشناس تغذیه و لحظه به لحظه به شما بگن چی بخورین چی نخورین و چی براتون مناسبه و چی براتون مناسب نیست. اوکی، فکر میکنم حدود 40 تا شغل رو بهتون الان معرفی کردم که با پیشرفت هوش مصنوعی قطعا جایگزین میشن. واقعیتش اینه که نمیشه آدم خودش رو گول بزنه. اوکی، به هر نحوی که شما میخواید میتونید تمام مواردی که من گفتم رو نقض کنید، ولی این واقعیتیه که داره اتفاق میفته. من نمیگم الان این اتفاق داره میفته. پروسه بین 5 تا 10 سال قطعا این شغل‌ها از بین میره. دلیل اینکه این ویدیو رو ساختم واقعا این نبود که اول اینکه ناامید بشید و دومی که بیاد بزن تو سرتون بگید که وای همه شغلا رو داره میگیره هوش مصنوعی فلان بیسار. نه، هیچ کدوم از اینا نیست. من این ویدیو رو رکورد کردم که بهتون بگم یه سری شغل‌ها واقعا دارن جایگزین میشن. اگر دارین برنامه‌ریزی می‌کنین برای 5 تا 10 سال آینده، حواستون به هوش مصنوعی هم باشه. نرید روی پروسه‌ای وقت بذارید که چند سال دیگه به راحتی میتونه نابود بشه. صرفاً اینکه یه دید بازی داشته باشید روی این قضیه، شغلای مختلفی که دارن توسط هوش مصنوعی از بین میرن، باعث میشه که قدم‌های بعدیتون رو یه خورده هوشمندانه‌تر بردارید حداقل. از اون طرف خیلی از کارشناسان هستن که با بررسی‌های دقیق به این نتیجه رسیدن که هوش مصنوعی میتونه انسان‌ها رو نابود کنه و این نابودی صرفاً به این معنی نیست که تبدیل بشیم به دنیای ترمیناتور و این داستانا. اوکی، حالا شاید هم به این داستان رسیدیم، ولی منظور اینه که شغل‌های زیادی داره تحت تاثیر این هوش مصنوعی قرار میگیره و آدمای زیادی میخوان بیکار بشن. توی پیشرفت‌های تکنولوژی قبلی که ما داشتیم توی سالهای گذشته، بخش‌های کوچولویی هی جایگزین میشدن، ولی این دفعه توی سطح دنیا داره بخش‌های زیادی جایگزین میشه توسط هوش مصنوعی و این یه چیز دارکیه که باید قبول کنید. پس صرفاً این دیدگاهو توی ذهنتون داشته باشید که قدم‌های بعدیتون رو بتونید منطقی‌تر بردارید. هدفم از ساخت این ویدیو ناامید کردن و این داستانا نبود. اگه دوست داشتین این ویدیوها رو هم ببینید، اینجا میذارم، و اگه شغلای دیگه‌ای هم هست که میتونه توسط هوش مصنوعی جایگزین بشه و مهم بوده و من نگفتم، توی کامنت ها بگید من پینش کنم. مرسی، خداحافظ.